درود بیننده‌های عزیز شبکه‌های اجتماعی دلیر ممالی. امیدوارم شما خوب و خوش و سلامت و سر حال هستید. بعد از یک ماه تعطیل اینک در فصل بهار اولین برنامه بی‌قیچی ما است و مهمان امروزه ما هم روزنامه‌نگار فعال جامعه شهروندی استاد میگیمشون با اجازه خودشون ارشاد سلیمانی. زنده باشید. صحبت ما در پیشاروی 11 مارس است که روز مطبوعات تاجیک جشن می شود و ناخودآگاه خواسته و ناخواسته عید ژورنالیست ها هم هست همون روز دیگه. روز روزنامه‌نگارا هرچند بچهای کارمند تلویزیون رادیو روزهای علاهیده دارن ولی در جمع روز 11 مارس روز ژورنالیست ها تجلیل میشوند. میکنن همین خیلی خطا نکنم. درسته تقریبا. و سوال اولین من از برادر و استاد ارشاد سلیمانی همین است که وقتی که ما این صحبت مصلحت میکردیم شما اینجا را انتخاب کردید، این آرامگاهی دهه مارتپه شهر حصار است و اینم سنگ یادگاری سابق رئیس اتفاق ژورنالیست‌های تاجیکستان استاد ستارов اکبرعلی که با نام اکبری ستار معروف است. چرا اینجا را انتخاب کردید؟ خب تشکر دلیر سلامت باشید. برای فرصتی که فراهم کردید و صحبت میکنید. رحمت حق بر روان پاک استاد اکبری ستار که در زمان جنگ شهروندی بعد یک دوره‌ای که تقریبا مطبوعات و رسانه های ما بر رکود رفته بودند، ایشان از جمله کسایی بودند که در احیای دوباره مطبوعات ملی ما سهم گرفتند، چندین نشریه‌ها تأسیس کردند و با عنوان کسی که رئیس اتفاق ژورنالیستان شدند و یک نهادی تقریبا در حال مردن زنده کردند و به یک نهاد فعال اجتماعی تاجیکستان تبدیل دادند و به طور همیشگی از منافع رسانه ها، از منافع ژورنالیستان صرف نظر از کدام رسانه بودند پشتیبانی میکردن، حمایت میکردن و اینجا را انتخاب کردن ما برای صحبت به این معناست که این یک مکان سمبولیک است. یعنی ما با مطبوعات، با رسانه ها، با آزادی سخن فقط به عنوان یک ساحه فعالیت مناسبت نمیکنیم، بلکه به عنوان یک ارزش یعنی یک چیز مقدس که ما برای او از نگاه غایوی و از نگاه فکری مثلا تلاش میکنیم و حرکت میکنیم. این جالب که چرا استاد آرامگاهش در لوچاب ما نتوانست اینجا کنیم که برای ما دسترستر باشد و جای جمعیتی آمد. خب به این سوال باید کسای پاسخ بتن که مسئولیتی به اصطلاح دفن کردن بزرگای ما در لوچاب هستند، ولی تقریبا چیزی که من میدانم در لوچاب اون چهره های علم و فرهنگ و سیاست ما مدفون میشن یا دفن کرده میشن که عنوان های بلندی علمی و دولتی دارن، از جمله مثلا شاعر یا نویسنده خلقی، هنرمند یا هنرپیشه مردمی یا اکادمیک یا عضو وابسته اکادمی علوم باید باشه. امسال باید رئیس نوی اتفاق ژورنالیست‌ها انتخاب میشد که بعد از شادروان استاد اکبری ستار زینت الله اسماعیل آمدن و امسال باید رئیس نوی انتخاب میشد، نشد. اکنون میگن که 2021 انتخاب میشد. با فکر شما کی 2021 گذشت؟ 22 با اکنون باید انتخاب شود. کی سرزنده اونجا؟ بله، موافق ترتیباتی که اتفاق ژورنالیستان دارد در 5 سال باید یک بار انجمن انتخاب خیرت شد. همجا دیکتاتور نیست، در 5 سال یک بار. در 5 سال باید خب یک بار انجمن برگزار شد و رئیس نو انتخاب شد. من فکر میکنم نفرای ارزنده در تاجیکستان زیاده. شما نامزد دارین برای خودتون؟ نه، من نامزد ندارم. اعضای اتفاق هستین؟ بله هستم. پس حق انتخاب دارین شما؟ بله، اگر وکیل انجمن باشم انتخاب میکنم. اگر حتما نفر ناشایسته پیشنهاد شود تلاش میکنم که گپ زنم. اگر گپ زدن نتونستم رأی مخالف میدم. کی را ارزنده میدونید؟ میتونه یک 3 نفر ارزنده بگید. خب برزنده ها زیاد است، ولی کسی که مثلا میل و شوق و یا اراده کار و خدمت برای جامعه رسانه‌ای تاجیکستان داشته باشد این به او بستگی دارد. اگر نه ارزنده ها زیاد است. انصافا اگر بهاتیم که استاد زینت الله اسماعیل برای همه ما حق برادری دارن و نشست و صحبت و این چیزا، انصافا اگر بهاتیم
بهای ماکسیمالی 10 در این 5-6 سالی که فعالیت داشتن چند بها میگذارید؟ من یه جمله میگم بگذار از بین همون بها بیرون شوه. مثلا انتظاری را که جامعه ژورنالیستی تاجیکستان از دانش، توانمندی ها، کارکردهای زینت‌الله اسماعیل داشت، در ریاست اتفاق ژورنالیستان همین انتظاری برآورده نشد. فهمم. سوال بعدی این است که 11 مارت ما خواسته و ناخواسته روز ژورنالیست‌ها، ما بخشش سرم کم زار بالا شده است با اجازه. 11 مارت روز ژورنالیست‌ها تجلیل میشد و همین گونه چندم نوامبر روز کارمندان میلیسیا، август روز کارمندان تیب، اکتبر روز آموزگارا، یعنی عمومی جمهوریوی تجلیل میشد این ایدها. چرا روز روزنامه‌نگارا عمومی جمهوریوی جشن گرفته نمیشد؟ در یک دایره های خورد میشد تمام. خب ببین، نه تنها عمومی جمهوریوی باید باشد بلکه باید یک جشن ملی باشد. مطبوعات، رسانه ها، اینها یک نهاد بسیار مهم جامعه هستند. البته همه نهادها مهم هستند، ولی یک نهاد است که در ساختمان ملت، در ساختن دولت، در ساختن جامعه نقش بسیار مؤثر دارد. برای چی؟ تاریخی بخارای شریف که ما خوشبختانه روز مطبوعات ملی خودمان از تأسیس اولین شماره نخستین روزنامه کاملا فارسی تاجیکی فرارود یا آسیای مرکزی تجلیل میکنیم، اینقدر پر افتخار است. به خاطر آن که در زمان این روزنامه با وجود آمد که ملت ما به داشتن یک روزنامه، به داشتن یک منبر نیاز داشت. و این روزنامه صرف نظر از دیگر هدفهایی که مثلا ناشر رو بگیریم دیگر مالکان روزنامه داشتن، برای بیداری فکری، برای بیداری فرهنگی، برای بیداری علمی، یا به تعبیر معمولی که در ادبیات جامعه شناسی ما است، برای معارف و مکتب تلاش میکرد و اینا هدفهای بسیار کلانی را گذاشته بود. واقعا برای بیداری ملت، برای ساختن ملت بخارای شریف سهم گذاشت و 11 مارت سرچشمش از اونجا است. با همین دلیل میگه که باید جشن عمومی ملی باشد. با همین دلیل و به نقشی بسیار بزرگ و بارزی که امروز رسانه ها در ساختمان ملت و جامعه دارند. پس چرا سوال من اینجا است که چرا اقلا عمومی جمهوریوی جشن نمیشد؟ خب میدونید دلیر، ما یک بدبختی داریم در جامعه تاجیکستان. متاسفانه مطبوعات، آزادی بیان در جامعه ما هیچ وقت به عنوان ارزش در سطح بالاها پذیرفته نشد. همه وقت حکومتدارا، منصبدارا، رسانه ها و روزنامه‌نگارا را به عنوان یک وسیله خدمتگزاری میخوان استفاده کنند. یعنی همینجا در کار شد مثلا تبلیغ کردن، با تلویزیون تبلیغ کند. در اینجا مثلا در کار است که از کسی تعریف یا توصیف شد، مطبوعات با توصیف کرد. ولی این که خود این نهاد یک نهاد زنده اجتماعی باشد، مثلا در قالبی که در تجربه‌ای که در دنیا وجود دارد در همون قالب فعالیت کند و عملا برای پیشبرد جامعه کار کند، برای این گونه کار کردنش محیط آفریده نشده است و اراده برای همین گونه محیط وجود ندارد. همچون حاکمیت چهارم در دنیا اعتراف میشد ژورنالیست‌ها، در تاجیکستان چی؟ اعتراف می شود، این یک گپی چی است؟ عاموی است. در نظریه علم های جامعه شناسی، سیاست، حقوق، جامعه شناسی، ما فقط سه شاخه حاکمیت داریم که رسما مثلا در کنستیتوسیون ما حاکمیت تجزیه میشد به سه شاخه: این حاکمیت اجرایه، حاکمیت دادگاهی یا سودی و حاکمیت قانونگذار. حاکمیت چهارم یک نام رمزی است برای رسانه ها که اگر در صورتی که محیط درست باشد و این نهاد درست کار کند، این نقش یک حاکمیت، یعنی در توازن قواهای جامعه میتواند که اجرا کند. یعنی مثلا بین حاکمیت اجرایه و مردم که اینا باید در مکالمه باشند، همه رسانه ها هستند که نقش اجرا میکنند. بیاد با فضای ژورنالیست که با دایره ژورنالیست که باز برگردیم، دوره استاد اکبری ستار خواسته و ناخواسته ما ازش به نیکی یاد میکنیم. میگن که بخشش حتی میگن فراش هم اعضای اتفاق ژورنالیستا بودن دیگه.
بخشش همین گونه میگن تو که هر کس میخواست اعضای اتفاق ژورنالیستا میشد و دفترچه اتفاق یکم بی‌قدر شد و بعد این جایزه سپاری لاهوتی که 11 مارس است همیشه مورد بحث قرار میگیرد که کی ارزنده گرفت و کی نه. که شما هم صدور جایزه لاهوتی بودید گرفتید. بله گرفت. با فکر شما این بحث جا دارد که افراد ناارزنده هم صدور جایزه لاهوتی یا اعضای اتفاق ژورنالیستا میشوند؟ خب من پیشتر در آغاز صحبت گفتم که یک دوره اتفاق ژورنالیستان یک نهاد نیمرده هیچ کاره بود. بله. کسی که میخواست اعضای اتفاق میشد مثلا دفترش گرفتن. امروز مثلا اتفاق ژورنالیستان عملا دفتر نداره. مثلا وقتی که زینت الله اسماعیلوف رئیس اتفاق ژورنالیستان شد همزمان پرزیدنت اکادمی و تعیین شد. مثلا اتفاق دفتر نداشت، دفترش کوچاندن بردن و بینای اکادمی و حالا که امروز مثلا زینت الله اسماعیلوف مدیر تلویزیون علم و طبیعت تعیین شد، باز دفتر اتفاق ژورنالیستان با اونجا کوچاندن. یعنی تقریبا یک نهاد میشد گفت که بی صاحب است. همون دوره زیاد کسا اعضا شدن و طبیعی است که در دوره خدا رحمتی اکبر ستار هم، ولی این زیاد پرابلم نیست، این زیاد فاجعه نیست، چون که بعضی نفرای هستند که حواسکی سلیقه‌ای میخوان اعضای این یا این اتحاد باشن، بعد استفاده میبرن از اون دفترچه. استفاده میبرن. گپ درست این است که مثلا جای نظارت اینجا باید باشه. در مسئله جایزه خب طبیعی است که اکثرا جایزه ها را کسایی میبرن که لایق نیستن، شایسته نیستن. این سلیمانی هم جایزه لاهوتی دارد. خب من پیش وجدان خودم یک مقدار راحت هستم که من همیشه با ژورنالیستی که با سخن با آزادی سخن همیشه با عنوان ارزش مناسبت کردم. فکر نمی‌کنی که اونا میگن ما ارزنده و به طور درونی به طور انفرادی سوگند صداقت به پاکی و به همون قداست به همون مقدسات سخن من سوگند خوردم. اونا میگن ما هم ارزنده ایم، اونایی که میگن که بسیار میگن. خب همین که در جامعه سر و صدا هست که بسیاری ها ارزنده نیستند، این میزان اجتماعی جامعه است، مردم است، اونا با هم میدن که کی جایزه کی ارزنده است و کی نیست. کدوم سال شما گرفتید لاهوتی؟ من 2016. مبلغ هم داشت؟ چند سومان بود؟ فکر کنم 500 سامانی بود. 500 سامانی بالاترین جایزه اتفاق ژورنالیستای تاجیکستان جایزه لاهوتی. 500 سامانی بود. بله. ای وای. من خواهش میکنم که اینجا صحبت ما جامون عوض کنیم که ما هیچ جای صحبت قاچی نکنیم، چون روشنایی از اون طرف است. میخوام که برای مهمان بیشتر بزنه. با اجازه میخوام روشنایی طرف شما باشه زیادتر. زنده باشی. خواهش میکنم. ها که نکی با یه مقدار بالای من فکر کنم. مقدار بالای. خب ما اینا درست میکنیم. بچه‌ها شما همیشه ویدیوی ما رو ببینید که ما نوار بردار نداریم. به خاطر همین است که همه چیز باید واقعا طبیعی باشه. خب روشنایی روی استاد بدن و استادم بیشتر گوگا طرف. من خواهش میکنم این در مسئله استاد نگید. این که میگین کار شما که شما به احتیاط باشین. اکا میگم نه هر چی که میگین فقط استاد نگید. باشه. برای که به مرتبه استادی است. مثلا ما در تاریخ ادبیات خودمون تقریبا 15-16 هزار شاعر صاحب دیوان داریم، فقط رودکی استاد است. باشه تمام نباشه. خب استاد با یک معنای معاشرت، یک چیزی معاشرت یا به ما دیگه خیلی در همین شکل میتونیم قبولش کنیم که دوستا چی نشوند، نگن که از یکدیگر استاد و بزرگوار و کیم چی میتراشن. پرزیدنت جمهوری همه ساله در برابر دستگیری هایی که بواسطه از جانب حکومت جمهوری هست برای دستگیری ورزشگرا با استیپندیای مخصوص دارد. باز هدیه پولی دارد که چند روز پیش کمیته جوانان هدیه کرد برای ورزشگرانی که نتیجه نشان میدهند. خب فکر میکنید که چرا این ژورنالیست‌ها تا این حد اقلا ارزش ندارند که سالانه یک هدیه پولی تحفه به واسطه از حکومت جمهوری بله بسیار نکته مهم اشاره کردید. در 100 سالگی مطبوعات که 10 سال پیش تجلیل شده بود، امسال هم 110 سالگیش است. جناب پرزیدنت شرکت کرده بودند در برابر بعضی از گذشت هایی که برای آزادی سخن در تاجیکستان کردند. از جمله گفتند که ما برای روزنامه‌نگاران جایزه دولتی
تاجیکستان جایزه رودکی را هم اختصاص میدیم. شما باید دانید که این بلندترین جایزه در ساحه ایجاد در تاجیکستان بله. است. متاسفانه بعد از این وعده‌ای که پرزیدنت در حضور هزارها داد، دستگاه اجرایی پرزیدنت، مشاورای پرزیدنت این چیز فراموش کردن. من سال 2015 بود یا 16 خطا نکنم یک مطلب نوشته بودم که جایزه که پرزیدنت وعده کرد کجا شد. این موضوع را دوباره مطرح کرده. به من حمله های زیادی از سوی نفرای زیاد فیک و آشکار و چی شد، سرازیر شد که شما چیکار دارید، پرزیدنت هر چی که گفت خودش تصمیم میگیرد. درست است، اما من فکر کنم که در سطح جاهایی که این جایزه حل میشد اونا یک کمی حسادت کردن، بخیلی کردن و خلاصه گپ شانمی بود که در میان ژورنالیست ها کسایی که شایسته این جایزه باشن وجود نداره، برای همین این جایزه را نمیدهیم. من فکر میکنم که 110 سالگی مطبوعات فرصت بسیار خوبی است که همین پیشنهاد رئیس جمهور دوباره مطرح شود و برگرده به جامعه برگرده. ولی مایلش از میان زنده ها نمیو بمردنده، ولی نمیشد که استاد عطاخان لطیفی که برای صلح این ملت در دو طرف جانبازی کرد سزاوار این جایزه بود. از روی نظامنامه جایزه رودکی فقط به زنده ها داده می شود. بله، برای کسی که مبلغ هم دارد خطا نکنم جایزه رودکی. ولی مبلغ اکنون من نمیدانم، ولی فکر کنم مبلغش کرایی است. کرایی هست. سوال بعدیم سر این است که امسال 110 سالگی روز مطبوعاتی تاجیک از بخارای شریف یاد میکنیم و در صحبت هم علاقه گفتیم. چرا در روز عید مطبوعات از چندین رسانه های گفته نمیشد که 10 سال آخر برای بیداری ملت سهم گذاشتن ولی اونها حالا وجود ندارن با هر دلیلی؟ اجازه دهید من به همین سوال با یک مقدمه جواب دهم. خب بخارای شریف هم با آسانی تأسیس نشد. برای آن که بخارای شریف تأسیس شود، مثلا حکومت منقطی بخارا را امیر عالم خان با هزاران راه و وسیله ها راضی کردند، با مساعدت، حتی میشد گفت که با فشاری به اصطلاح کانسلگری همون وقته یا الچخانه میگفتن، سفارت همون دوره روسیه نظاری پادشاهی، امیر عالم خان مایل کردند که با تشکیل مطبوعات موافقت کند، یعنی اجازه دهد. حتی یک یهودی ثروتمند آوردن مالک و ناشر این روزنامه ماندن و این چیزا. و چیز جالب اینجاست که بعد از چندی که این روزنامه فعالیت کرد و فعال شد و یعنی جنبش های فکری و این چیزا در میان زیایان به اصطلاح مدرسان و ملابچه های مدرسه های هم وقته بخارا با وجود آمد، امیر عالم خان ترسید این روزنامه را بست. چند شماره برآمد؟ 153 شماره بست. در بین متوقف هم شده بود یک چند شماره بست و اکثریت اونها مثلا فرار کردن، در تعبید بودن. ولی امروز برای ما و شما قهرمان هستند. پس از ببینید قهرمان هستند. این تاریخ، این تجربه نشان میدهد که کسایی که در راه درست میرن، کسایی که برای بیداری، برای سطح آگاهی مردم کار میکنن، هرچند که از نگاه حکومت های روز آدمی درست نباشن، حتی با عنوان خائن و کیم چای دیگر یاد شدن، ولی اونا کار افتخار آفرین میکنن و یک روزی حتما تاریخ با اونها بهای درست میده. یک ما در جامعه شناسی یک چی داریم، یک مقوله داریم، یک تعبیر داریم، قضاوت تاریخ. یعنی همه ما باید از قضاوت تاریخ بترسیم که یک روز تاریخ درباره ما و شما چه قضاوت میکنه. خیر شد. همین شب روز چی بدی دارد که در روز عید مطبوعات ما بگیم که چراغ روز داشتیم، روز نو داشتیم، آزادگان، ملت، نگاه، تاج نیوز. هیچ بدی ندارد. چه مشکل دارد؟ هیچ بدی نه. حتی شما در آزادگان کار میکنید، خائن ملت بدی ندارد. حتی باید افتخار کنیم. چرا یاد نمیکنیم؟ افتخار کنیم که پیشینه مطبوعات ما، رسانه های ما همین گونه صحیفه های درخشان داره. همچون یک چیز ننگ ما باید یاد کنیم که همین چیزا رو ما نگاه داشته نتوانستیم. متاسفانه. بله، مایه ننگ این است که جامعه ما توانی برداشت این چیزا را نداشت. پیشتر از ما خود ژورنالیست‌ها برای کشتن اونها سهم گذاشتیم. متاسفانه هم همین گونه هست. بله. همین آزادگان سبب بستنش چی بود که شما روزهای آخری نفس‌هاش اونجا بودید؟ سرمحرر هم بودید. بله. چی بود سبب بستنش؟
مالی نگید که بهانه هستین. خب مالی هم بود، خب سیاسی هم بود، اجتماعی هم بود. یعنی آزادگان مثلا این خیلی نشد که یک بارا آماده بسته باشه. مثلا آزادگان مؤسس داشت ظفر صوفی که تیم کاری آزادگان اونجا نشریه بود، اونجا خبرگزاری بود، سرمایه گذاری میکرد. بعد این مشکلات و چیزایی که برای ظفر صوفی آفریدن، او مجبور شد که از تاجیکستان بیرون برود. بعدا محیط به گونه ای شد که مثلا آهسته آهسته خب فشارها بود، این چیزا بود که در نهایت کار با اون آورده رساند که بسته شود. میگم بعضی از مقامات هایی که نام نمیگیریم برای بسته شدن این رسانه ها و بخصوص میان ژورنالیست که مستقل شکستن به قول دستی دراز دارن و با این مقامات ها بعضا منصبداران شریک بدن. 100% درست است. آزادگان هم همین خیلی تجربه خب نتیجه همین محیط است، از میان رفتن آزادگان، نگاه هر رسانه دیگری. یک چیز از دلیل، یک چیز است متاسفانه در ما، در سطح حکومت، در سطح منصبداران گمان میکنند که همین رسانه آزادی سخن فقط برای تنقید کردن است. اونا جنبه های دیگری اینو درک نکردن. و یک چیز دیگر است، ژورنالیستان، رسانه ها، اونا هیچ وقت اپوزیسیون حکومت بودن نمیتوانند، چون که رسانه سوبیکت فعالیت سیاسی نیست و برای قدرت سیاسی را به دست آوردن مبارزه نمیبرد. فهمو؟ سوبیکت مبارزه سیاسی این حزب‌های سیاسی هستند. خب بعضی نهادهای اجتماعی هستند که حق پیشبری نامزد، حق از راه قانونی مبارزه کردن برای قدرت سیاسی را دارند. رسانه ها اینها یک وسیله هستند که به خاطر نگاه داشتن توازن سوبیکت های سیاسی در جامعه فعال هستند، کار میکنند. این که مثلا شما در رسانه من تنقید میشوید، تنقید به معنای کار شما تحلیل میشد، این به معنای شما کار درست نکردید. ما یک گپ داریم، برتلز گفته بود که ادبیات آینه حیات است، یعنی رسانه ها آینه، هر چیزی که در جامعه است همون را بازتاب میدهد. مثلا از این که تلویزیون های ما 24 ساعت در گوش ما شما افسانه میخوانند که تاجیکستان یک کشور بهشتی نیست کو. آیا کشور بهشتی مثلا 2 میلیون مهاجر داره؟ آیا کشور بهشتی مثلا با یک کمی پست بالا شدن سطح اقتصاد روسیه مثلا اقتصادش فاجعه‌ای میشه؟ این واقعیت هست که باید مردم باید بدون آگاه باشه و از راه آگاهی برای همه گونه پیش آمده باید آماده باشه. سوال بعدی، در همین وضعیت همکاری ژورنالیست‌ها با بعض اداره و وزارت‌های قدرتی و نظامی و تفتیشاتی ضرور است یا نه؟ همکاری به کدام معنا؟ خب نمیدونم، داد و گرفت میگن که ما این رسانه شما را نمیبندیم با فلان شرط. همکاری چند نوع میشه. خب یکی همکاری در اساس قانون و قاعده های پذیرفته شده اجتماعی، در اساس قانون گذاری، به یگان قانون ها، هم تو قانون های دهانی. اگر همکاری شما به معنای زیر بار کدام نهاد فعالیت کردن، این اصلا خطا است و این خلاف قانون است، این خلاف آزادی بیان است، این خلاف کار مطبوعات است. شما احساس میکنید که این شب روز بعضی از رسانه های ما و حتی بعضی از ژورنالیست ها بعضی 99 فایزش من ایچه آشکار میگم 99 درصد رسانه های ما اینجا خودتون و من هم زیر شبهه میبرین. بگذار کسایی که شبهه دارن شبهه کنن، ولی چیز است. ببین دلیل رسانه در زمان محبوب جامعه میشد که بتواند داغ‌ترین مشکلات جامعه را مطرح کنه. ما و شما وقتی که این شب و روز میخوایم بعضی موضوع ها را مطرح کنیم، درباره اون رو بنویسیم، هراس داریم. خیلی همین هراس نشان میدهد که گپی ما درست است. چرا مثلا داغ‌ترین موضوعات در مطبوعات ما بررسی نمیشه؟ حالا همینجا میخوام بیام که چرا وضعیت داغ‌ترینه که افتاد. برای مثال اقلا ما مایلش واروخ و بدخشان درد دیگر که رسانه‌های مستقل میگن، ولی چرا موضوع اوکراین در وعای دولتی
عموما هیچ چیز گفته نمیشه 10 روز اخیر. دولتیش و گفتی خدا رحمتی ویلا رجب گربه در همین بایی که ما و شما رو مستقل نام میبره در همین هم مطرح نمیشه. چرا مثلا در از پلوس آزادی در ما مثلا من میتونم با باور بگم که با اندازه که برای جامعه تاجیکستان ضرور است ما این موضوع را انعکاس میکنیم، بازتاب میکنیم. ایشون سرمحرر بخش تاجیکی از پلوس هستند. بله ما ایش انعکاس میکنیم، ولی دیگر رسانه ها برخورد سلیقه‌ای دارند. بعضی یعنی آن واقعیتی که در این جغرافیا میگذره او را نشان نمیدن، در اساس سلیقه یا در اساس توافقی نمیدن با کجاهایی دارن، همون اوضاعهای را انعکاس یا بررسی میکنن که فکر میکنن درست است. ولی حق مطبوعات داوری در قضیه ها نیست. احساس میشه که در نوشته شما داوری هست که از اوکراین جانبداری میکنید ناخودآگاه. در نوشته های کجا؟ در نوشته های خودتون به واسطه. حالی از پلوس نوشته خودتون. من در مورد قضیه های در مورد جنگ روسیه در اوکراین در روز اول در فیسبوک یک پست کرده بودم که من محکوم میکنم مردم اوکراین مظلوم است. 4 جمله زیاد نبود و گفته بودم که پوتین درباره قدرت تماما فوق‌العاده قربانی قدرت فوق‌العاده میشه که او را نداره و فکر میکنه که او زور است. همین گپ گفته بودم و زیر تهدید و فشار و باران‌های از جمله همکسبا قرار گرفته بودم و تقریبا در این باره چیزی دیگر نمیشه. این که مثلا مطلب هایی که ما در آسیا پلوس در رسانه ها مثلا وای میکنیم، من به نوع احسن تلاش میکنم که بی‌طرفی ما در این چیز حفظ شه. حالا دارم فکر روز اولتون هستیم. بله هستم. کم کم جانب کامera صحبت کنیم با اجازه بخش از تماشاگران. گفتید که روز اول که نوشتید از اوکراین و مورد حمله بعضی از همکسبان قرار گرفتید. همین است موضوع که چرا ژورنالیستای ما با دو سنگر جدا شدن. در دل خواه موضوعات نرخ اور قیمت بگیم دو جبهه پیدا میشد. خیلی طبیعی است. همه گونه مسئله مخالف و موافق داره. مخالف و موافق داره. ولی واقعا مثال نرخ اور قیمت شده. ولی قشر کلان فرهنگی های ما، روشن فکرهای ما، زیایان ما که واقعا میدانند که همینجا کی حق است و کی ناحق است، ولی با نظر داشت کدام یک روی خاطری، با نظر داشت کدام یک سمت و سوگیری های سیاسی، با دستور کدام یک مقامات میخوان که واقعیت به گونه دیگر چیز کنند. روزنامه‌نگار با عنوان روزنامه‌نگار باید طرفدار حقیقت و واقعیت بود. با عنوان یک شخص اجتماعی، یک فعالی و او کار اون است از کدام طرف موقع گیری میکنه، ولی در این داد و ستد باید حقیقت ضربه نبینه، چون که اگر حقیقت ضربه دید ما مردم رو به سوی ناآگاهی و گمراهی میبریم. پوزنر کی بودن دیگری معروفی دیگریش سلافیوف چند نفر دیگران همیشه یادآور شدن. چرا در رسانه‌های تاجیکستان و شبکه‌های اجتماعی در تاجیکستان با فیک ها برآمد میکنن، با چهره‌های خودشون نه؟ کی؟ همین پوزنرها، همین سلافیوف‌ها چرا با فیک ها با میدان میآیند اینها؟ این اگر از نگاه فلسفی گپ زنیم یعنی تا یک اندازه در نهادشون همین انصاف و چیزا هست که ولی شرم میکنن. شرم میکنن. مطبوعات جوانمردی را میخواه. اگر گپ داری، اگر حرف داری، اگر سخن داری، اگر دانش داری، جوانمردانه آشکارا بیا گپ زن، تحلیل کن، واقعیت بگو. اگر فکر داری، ایده داری، پیشنهاد کن. چی جای بدی داره؟ پشت فابریکه جواب شما راضی هستید که استادا میستند دیگه دانشجو نیستند؟ این میدونید در علم های دقیق چیزی را که اثبات طلب نمیکنه اکسیوم، این اکسیوم هست. این 1000 دفعه با نام و نسبا و ایناش مشخص است. روز اول شبهه میکردیم به همین خاطر که نه این در جاهای تشکیل شد و توسعه یافت، به اکادمی علوم رفت، به دانشگاه ها رفت، به نهادهای ایجادی رفت. میگن که همین پای دیوار بعضش در گژک از شرق آزاد است. تا اونجا دفتر هم داره.
جایی که من کار میکردم و ارشاد سلیمانی کار میکرد بینای شرق آزاد جای روزنامه‌نگاران مستقل دولتی. خب گفتید که یعنی ژورنالیست که یعنی مردانگی را میخواد روبرو بیاد گپ زنید در صحبت‌های خاصه من اینا آشکارا باید بگم که احساس میشد که پشت دیگر گپ زیاد میزنیم. مثلا برای مثال یک معرکه میریم پشت دیگر گپ میزنیم و در سر دسترخوان با هم نفر شتا چای میخوریم. بو چرا هم گپ بروش نمیگیم؟ بو چرا این خلاص باید بروش بگیم. درست است. من این کار را بد میبینم. من یک چیز هم جوان مردانه بگم. بله من تا حاضر 1.5% تلاش نکردم که برای پیشرفت کار کسی خلل ایجاد کنم. ولی از همکسبای محترم ما کسایی هستن که کارشان همین است. از پشت دیگر یک مثال بگم برای گپا هوایی نشه. بله وقتی که شب و روزی بستن و از میان رفتن آزادگان بود، گازeta یا سامانه اول بسته؟ گازeta. اول سامانه بسته شد. خب بله. بعد نشریه. بعد ظفر صوفی مؤسس آزادگان که در خارج بود در کدام رسانه مصاحبه داده بود و گفته بود که خلاصه دلیل های بستن چی است و چی گپ و قضیه از چه قرار است. بعد از یکی از نهادها به من زنگ زدن که خلاصه این مؤسس همین گپا را گفته است تو سردبیر هستی بیا چی که گپا او را رد کن. من گفتم گپا او گفته است خودش رد کنم. من صلاحیتی گپی او را رد کردن ندارم. او مؤسس است و پول میده او خودش میدونه که برای چی بسته شد. من سردبیر یعنی که کسی که کار ایجادی روزنامه را نشریه را مدیریت میکردم. گفتم من نه گفت فلانی آدم گفت. من زنگ زد گفت که فلان کسی بگی بیا رادیو بتیا. ژورنالیست یک ژورنالیست یک از نفرای به اصطلاح معروف و محبوب در گیجه اینجا هم نامش نمیگه. خوب نیست. بازم روی خاطر بینی که ما نمیتونیم مردانه برای خب این ارزش انسانی است. خب باشه. همین که اشاره میکنیم اونها حس میکنن که از ژورنالیست مستقلن. بله بحث ژورنالیست که مستقل میگن که ما در دنیا ما ژورنالیست که مستقل نیست. حتما هدف خواهش ارزش‌های کدام یک گروه کسی رو که میتونه پیاده کنه مستقل نیست میگن ژورنالیست. خب گپ از نگاه نظریوی درست است، از نگاه عملی هم. ولی مثلا به اندازه‌ای که در بعضی جامعه ها رسانه ها آزادن و در تصمیم گیری های اجتماعی سیاسی تاثیر میگذارند، در آبادی جامعه نقش میگذارند، به همون اندازه ژورنالیست که باید مستقل باشه. ندارن ژورنالیست که مستقل؟ نداریم. از پلیس مستقل نیست که شما اونجا کار میکنید. تا اندازه مستقل است. تا اندازه اگر از روی فیصد گذاریم چند است؟ فایز 70-80% مستقل است. مستقل با اون معنا که مثلا با دستوری کسی کار نمیکنه، ولی بعضی موضوع هایی که جامعه با اون نیاز دارد با نظر داشتی مثلا عامل های گوناگون نمیتونه اون رو مطرح کنه. محلگرایی، خش و تباربازی در وعای تاجیک در میان ژورنالیست‌ها خیلی اوج داره. درست؟ محلگرایی ها، خش تباربازی چی؟ خش و تباربازیش مثلا اگر شما در نظر داشته باشید بعضی صاحب رسانه هایی که رسانه تشکیل کردن و مثلا دادر خب اینجا ما باید در این صورت ما باید با او رسانه به عنوان یک بیزنس و یک تجارت نگاه کنیم که کار اونها هم درست است. خب اونا با جامعه کار میکنن، چطور میتونن بیزنس؟ شما رسانه ها یک منبع کلان تجارت در دنیا. شما میدونید سال 2000 چند بود صاحب رسانه او میدیا مگنت انگلیس روبرت مرداک سرمایه‌دارترین آدم دنیا بود. تجارتش رسانه ها بود. با فکر کنم با 8 یا 9 میلیارد دلار. درباره محلچگی و خش تباربازی گفتم. او خش تباربازی شاید تا اندازه جایز باشه، چون که تجارتی اون است. مثلا میخوان که تجارت در دست کسای وفادار باشد. ولی در کار ایجادیش هم بیاد به نظر بگیرید. ولی انا این خش تبارچگی که شما در نظر دارید این باید وارد کار ایجادی نشه. محلگرایی به همین به مثل که از باخشه تا حکومت ما به گونه بسیار هلاکت بار وجود داره در تاجیکستان، در رسانه ها وجود داره. بدبختی است.
شما هم در ازیا پلوس مثلا ونجی ها رو بیشتر میگیرین یا نه که زادگاه شما؟ دلیر من از سال 2010 تا حاضر تقریبا در 9 رسانه سطح جمهوری یا سرمحرر بودم یا محرر بودم. یکم ونجی به کار با نگرفتی؟ سری بلند میگم که یگان نه تنها ونجی یا تا نه خیشتهایش که به کار نگرفتن. خب ونجی ها که بیشتر در میدان گوشتینن دیگه، در ژورنالیست که هستن به شما رو متاسفم. اگر خب. زیاد میشد دیگه میگرفتین. نه این بسیار داریم. خلاصه نمیکنین خشتا برچگی. من محلگرایی را یک پدیده بسیار شوم و بد، یک پدیده که یکی از سبب‌های بدبختی تاجیکستان است میدانم و با این مبارزه میبرم. نه تنها که نمیکنم بلکه مبارزه میبرم. لایحه ها، گرانت هایی که از کشورهای غرب وارد تاجیکستان میشن با هر بهانه، دموکراسی، آزادی بیان، نمیدونم ژورنالیست که مستقل روش دادن، اینا فکر میکنم که بیشتر منفعتی سرمحررا، راهبران رسانه ها میشد از اونی که به کاری واقعی صرف شود. شما چی نظر دارین؟ این پول ها برای خانه، برای ماشین آنها صرف میشد؟ یک قسمی زیادش همین گونه میشود، ولی اگر اینو درست استفاده شوند، مثل که در خود همین لایحه ها یک کاتگوری بسیار کلانش همون هدفمندی لایحه است، یعنی کجا باید صرف شود و چی نتیجه باید. اگر هدفمندانه مصرف شوند اینا خیلی برای رشد رسانه های ما مساعدت میکنه. پس میگید که کروپسیا در داخل ژورنالیست ها هم هست، خشت تبارچگی هست، محلگرایی هست، کروپسیا هم هست. امروز بعضی رسانه های ما بیاید خیلی روزی جشنم باشه که درد داغ رسانه را بگیم. امروز یک از بازارهای گرمی فساد و کروپسیا رسانه های ما هستند. دولتی و مستقل، از دولتی تا مستقل. اگر خواهید مثلا با بعضی جزئیاتش میتونیم صحبت کنیم. بیاد گوش کنیم همون جزئیاتش. چند جزئیات چه بگیم؟ خب ببینید، همین محتاجی، نیازمندی، معاش کم، بیچارگی روزنامه‌نگارای ما را مجبور کرد که همین ارزشی را به نام سخن و آزادی سخن قربانی دسته سرمایه‌دار و دسته مثلا ببینید در تلویزیون قربانی یک لیمچه کارتوشکا کنه. ها ولی در تلویزیون تاجیکستان، در رادیوی تاجیکستان در دورهای مشکل‌تر، بله این درد است. این من به عنوان تنه نمیگم، یک درد است. مثلا میرفتن از کدام یک خواجگی دهقانی گزارش میکردن با امید این که مثلا یک خلطه زردک یا سبزیشون بته یا یک خلطه کارتوشکا یا چیز دیگر. بعد این از یک نیازمندی در اول به یک عادت تبدیل شد. نشست مطبوعاتی فرودگاه بین المللی با دیگر نهادها شد همین سال. بیاد همون گپ تمام کنیم. چیزو رسانه های مستقل بگیم. رسانه های مستقل ما یک بازار گرم فسادن. امروز مستقلایی که با مقابل کروپسیا مبارزه بردن میخوان خودشون. ادعا یک چیز است، عملکرد یک چیز دیگر است. شما در داخل اونا کار میکنید؟ من کار میکنم، جایی که من کار میکنم خوشبختانه این چیز نیست و همون روزی که من حس کنم که همینجا فساد است، من نه تنها میرم بلکه با اعتراض. همه میگه دست که ما سفید است. من ثابت میکنم. اگر کسی بیاد بگه که مثلا برادر تو فلان قدر پول دادیم فلان چیز نوشتی، اگر یک کسی همین گونه پیدا شد، من نه تنها از مثلا از اون رسانه‌ای که کار کرده میرم بلکه از ژورنالیستی میرم. مثلا شما ببینید بعضی نشریه ها و یا ما میکشاید بوی همین غلیظی پروپاگاندا، بوی غلیظی مثلا تعریف های بی‌پایه، شعبه معارف فلان، پیشروی های ما این شعبه، لیکن معارف در تاجیکستان نال است، فاجعه است. این حتی خود پرزیدنت هم میگه. بله. آخه در زمان فناوری ها، در زمان تکنولوژی دیگه مشکل پرابلم را بجا کرده نمیشه، او موج میزنه. برای همین من خلاف نشر مطلب های پولکی در رسانه ها نیستم، ولی ما در معیارهای اخلاقی فعالیت ژورنالیستی در تاجیکستان یک بند داریم، یعنی فعالیت ایجادی باید قربانی هدفهای تجارتی نشود. شما اگر یک مطلب تجارتی نشر میکنید، مثلا
باید در زیر اون اشاره کنید که این مطلب تجارتی است، یا بالای هم صحیفه رکلام بنویسن. رکلام است یا تجارتی است، اما علامت تجارتی گذاشته شده و این پول مجاز حلال قانونی وارد محاسبات شما شود، شما انداز سپارید، این حلالتان بود. هر کسی که از راه قانونی پول کار میکند حلالش بود، این جای بخل و حسادت نداره، ولی پنهانی کار کرده این فساد است. کار با همین خاطر است که من میگم که موج میزنه. حالا بس سوالی بعدیم گذاشتن من میخوام یک کوتاه همین یادآور شم که من واقعا شرم داشتم. این سال همگی 4 یا 5 نشست مطبوعاتی رفتم در فرودگاه بین المللی با دیگر نهادهاش بود و وقتی که نشست مطبوعاتی تمام شد، یکی از ژورنالیستان بسیار شناخته تجربه دار استاد خست و با همون راهبرای فرودگاه و دیگر شرکت‌های هواپیما گفت که از همین تحفه هایی که به همه رسید به من نرسید. کلندر آی خدا ببین دلیل دیگه مرگ ما بود اون روز. به خدا استادای عزیز خودت اگر یاد داشته باشی من عضو ریاست شورای رسانه های تاجیکستان هم هستم. ای وای در پیشاروی همین آغاز شدن نشست های مطبوعاتی ما ریاست شورای و یک مراجعت نامه به دستگاه اجرایی پرزیدنت با مقامات و اداره هایی که نشست مطبوعاتی برگزار میکنند بر رسانه ها و بر روزنامه‌نگارا نوشتیم، خواهش کردیم که همین گونه کارهای فچ و لوچی که یعنی بسیار عیب است همینا رو نکنن، کافه بریکا نکنیم. تو دیدی که چقدر حمله شد در رسانه ها، حتی ژورنالیست های صاحب نام صاحب تجربه هم خستند و چیز کردن. این نشان میدهد که ببین تفکر اگر انسان از نگاه اقتصادی کم بغل باشد به بیزاد باشد این اینقدر فاجعه نیست. وقتی که تفکر قشاق است، وقتی که مفکوره قشاق است، این بسیار فاجعه می‌آفرد برای ملت. ولی فاجعه اینجا که ما یک دیگر گفته ایستاده ایم و هم کسبامون گفته ایستاده ایم که من و شما در اون میان هستیم و ما با این ملت هم می‌خوایم تربیت کنیم. همین ما این تربیت کردن، ملت ساختن، دولت ساختن ارزشی است که تحت هیچ شرایطی باید عوض نشود. همیشه ما باید برای این تلاش کنیم. حالا بعد همین صحبت‌های با تعبیر خودمون به قیچی و به پرده و آشکارایی که ما و شما چقدر ما و شما زیر ملامت در شبکه‌های اجتماعی قرار می‌گیریم و کفالت هم هست که به بعضی جاها هم دعوت می‌شویم. دیگه که ما سلام نمی‌کنم بکنم بعضی از استادا بخشش. ولی گپ سر این است که ما باید دردهای جامعه را بگیم در برابر موفقیت، کارهای خوب و بی‌نظیری که ما برای سعادت ملی، برای رشد دولت جامعه میکنیم، ما باید کمبودها هم اصلاح کنیم. یعنی ژورنالیست‌ها هم لالا نیستن، ما هم که خاصه ما هم پرابلم داریم باید بگیم. پرابلم زیاد است. سوال بعدیم اینجا میگذاریم که در تاریخ من ورق زدم از همون اگر 11 مارت بخاری شریف سر کنیم یگان بار من دیدم که یک دوره تاریخی 30 یا 40 ساله‌ای که یک رسانه داشته باشیم که آرمانگرا باشه. همیشه از 5-10 سال زیاد عمر نمیبینن. یک رسانه باشد که عمومی ملی باشد. یگان تاش از 5-10 سال زیاد عمر ندیده است. چرا این خیال است؟ خب خود هم بخاری شریف هم. مثلا تاریخ 70 ساله شوروی را 70 نبود 60 بود از 1920 تا 1990 ولی 70 میگم 60 بود دایی 20 میشه طرح میکنیم 60 ساله شوروی را نمیتونیم وارد این سوال شما کنیم چون که در زمان شوروی طلب از رسانه دیگر شد. رسانه یک منبری تبلیغاتی و پروپاگاندیستی برای حزب حاکم بود، یعنی برای حکومت بود و از گپی حکومت بالا حرف زدن حق نداشت. قانون یعنی آزادی سخن اعتراف نمیشد. 70 سال اوسو یعنی ببخش. ولی در همین زمان ما نفرای قهرمان چیزایی داشتیم که علیرغم همه گونه سیاست ها مثلا برای آرمان های ملی، برای ایده ها و ارزش هایی که امکان داشت که به سرنوشت اونها تأثیری بد بگذارد تلاش کردن، کار کردن و امروز مایه افتخار ما و شما هستند. یعنی در از بخارای شریف تا 1920 ما مطبوعات
دیگه تاجیکی نداشتیم. خب بعضی رسانه‌های دیگری که پیدا شد، نشریه‌های نیمه تاجیکی و نیمه ازبکی و نیمه به زبان‌های دیگر، خب به طور پراکنده بود، چون که خود دولت بخارا امارات بخارا یک دولتی نیمه مستقلی زیر تاثیر روسیه و یک دولتی بی بندوباری و چیزا بود. در پایان شوروی خوشبختانه در تاجیکستان یک حرکت، یک نهضت ملی خواهی بسیار جانانه در حال شکل گرفتن بود. دست آخر سالهای 80 سالهای 90 مثلا به میان آمدن سازمان‌های ملی گرای مثل رستاخیز و این چیزها و بعد تشکیل نشریه‌های مستقل این دوره. بدبختانه همین مبارزه های بی برنامه برای قدرت، برای حاکمیت، همین حرکت قربان هدف های سیاسی شد و مطبوعات هم او یک ارگانیسمی روز است. خانه‌ها باید به حوادث سیاسی میل کنه، انعکاس کنه و قربان همین چیز شد. بعد خب دیگر بعضی تلاش های دیگری بود که برای تشکیل شدن رسانه های با تعبیر شما آرمانگرا و میلیگرا و این چیزا، این تلاش ها با هر بهانه سرکوب شد. بعضی ها در پشت این حکومت خواه ها را دیدن، قدرت خواه ها را دیدن، گفتن که این فلانی تمویل میکنه یعنی مبلغ گذاری میکنه. شاید دلیل های هم بوده باشه. به همین خاطر بدبختانه اینا نهادینه نشدن. دلیل ببین، رسانه این گونه نیست که همین روز شما یک رسانه تشکیل کنید، مثلا 100 تا ژورنالیست زور بیارید و او یک رسانه معروف شد. این نیست. رسانه تا آن که او رسانه شود در جامعه نهادینه شود، او را در سطح منطقه، در سطح دولت، در سطح جهانی اعتراف کنن، او باید به تعبیر همین تاجیکی ما باید خودش نشان دهد. اون نشان دهد که دروغ نمیگه، اون نشان دهد که پروپاگاندا نمیکنه، اون نشان دهد که به منفیت این یا آن حزب، حکومت، سیاست موقعش تغییر نمیده. یعنی وفادار است به ارزش های روزنامگی. حال ما میگم رسانه داریم؟ نداریم. و باختی کلانی. خب تلاش هایی که بود خونسا شد، از بین فرصت داده نشد که اینا به همین گونه یک رسانه تبدیل شد. در همین مبارزه های اطلاعاتی که این شب روز در منطقه ما میگذره، در بحث های مرزی که ما با کشور همسایه‌مون قرقیزستان داریم، برای چی ما همیشه جنگ اطلاعاتی را میبازیم؟ برای آن که ما رسانه‌ای نداریم که در سطح منطقه صاحب موقع باشه، با گپ او باور کنه. این که شما همون روز فعال میشید و در فیسبوک صفحه میکشید، شما را کی میشناسه؟ با انگلیسی چی به زبان قرآن بنویس، کسی باورت نمیکنه. برای اینکه گپ تو در منطقه گذرد، برای اینکه رسانه‌های با نفوذ دنیا از خبر تو اقتباس بیارن، با تو را اعتراف کنن، بدونن که تو وای هستی، یعنی یک رسانه ارزشمدار هستی. این خیلی نشده است که شما مثلا معلمای فاکولته انگلیسی یک دانشگاه بیارید و مقاله های تبلیغاتی و بیسوادانه بنویسن و در شبکه نشر کنن، این جنگ اطلاعاتی باشد. نه، جنگ اطلاعاتی جنگ دانش است، جنگ ایده است، جنگ برنامه است که هدفمندانه شما واقعیت میگید، درست میگید، بعد به شما باور میکنه. شما ببینید اینقدر با سطح و صفتی که رسانه های روسی مثلا کار میکنن همین شب روز برای اوکراین، ولی که ما میدونیم که اونو نه تنها با اوکراین کار کردن، نه تنها در بحث اوکراین، در همه بحث ها، ولی ما میدونیم که مثلا اینجا آزادی سخن وجود ندارد، همه زیر تاثیر حکومت هستن، ما به اونو اعتماد نداریم. همین خیلی است. پس چرا داشت بستن که نه، من وقتی که میگم درباره اکثریت گپ، همه وقت مثلا یک 20% رسانه های هست، مثلا نوای گازیتا امروز ببین چقدر مثلا تا همون فضای سرکوبگرانه روسیه مثلا چقدر جوانمردانه کار میکنه. بیاد اینا میخوام فهمم که بحث قرقیزستان هر وقت که سر میشه، خدا کنه که هر چیزو تا روی حل شیابد، یگان جای پوشیده‌اش نیست. بچه‌ای که در وای دولتی کار میکنید، شما خودتون میدونید که به اجازه کسی و نمیدونم کیه، شما هیچ وقت گزارش تهیه نمیکنید از اون مرز، نمیدونم برای چی. همیشه هم ژورنالیست‌های مستقل فعالن یا ژورنالیست‌های بین الملل. نقطه خوب آغاز کردید. دلیل یک دفعه بگم، مثلا در ما همیشه از سالهای 90 به حساب زمانی که رسانه‌های مستقل تشکیل شدن، حکومت‌دارا یک گپ دارن، میگه رسانه‌ها خائن هستن، اینا این مقصد دارن.
ولیکن در حساس ترین لحظه هایی که برای دولت و ملت ما با وجود آمده است، رسانه ها همیشه از منافع ملی و دولتی حتی از منافع حکومت حمایت کردند. سال 2009 وقتی که همین ازبکستان همسایه ما به اصطلاح از همین گردن تاجیکستان گرفته بود و فشار می آورد، راه ها را بس اینقدر وای مثلا ما راهون ساختن، راه های آهن، رسانه هایی که تا این وقت همیشه از زبان منصبدارا گپ خائن و کیم چی را میشنیدن، به نوع احسن آمدن در میدان از منافع حکومت حمایت کردن، منافع ملت و دولت یک طرف. در بحث های مرزی، در حوادث سیاسی دیگری که در داخل تاجیکستان شد، ما ندیدیم که رسانه های ما طرفگیری کرده باشند. یعنی همین تجربه، همین آینه نشان میدهد که اون گپ یک گپی هوایی است. اکثریت رسانه ها و روزنامه‌نگارای ما با آرمان های ملی، آرمان های کلان ملی، به منافع کلان ملی دولتی پابند هستند. پس چرا مبلغ گذاری نمیشه از جانب حکومت؟ اقلا سرکوب نکنن، مایلش مبلغ گذاری نکنن. بدبختانه من صلاحیت پاسخ دادن به این ندارم. من میخواهم این سراغه جای دیگر است. اقلا مبلغ گذاری نمیکنن، سرکوب نکنن، اجازه که فعالیت کنن. بله بله. مسئول بعدی همین خودت شاهد زنده هستی. حادثه های ماه اپریل سال گذشته جنگ بود و نزاع مسلحانه بود. ما 19 نفر قربانی داشتیم. در حادثه 27 ینور امسال 2 نفر قربانی داشتیم. مثلا در همین بحثا پس همین رسانه های مستقل بودن که در میدان آمدن، مثلا 2-3 شب روزی کار کردن که همون بلنسی خبر پراکنی اطلاعاتی، همون توازن باشه که از صدای ما هم شنیده شود. ولی به در ژورنالیست ها بگذاریم، کمبودی خودمون بود. چرا امروز مردم خسته شدن دیگه؟ نه ما استاد ببخشید دیگه شما را درباره ارزش ها وقتی که ما صحبت میکنیم ان شاء الله توانمندی نداریم که 4-5 ساعت صحبت کنیم. با احترام استاد و شما و عزیزان ما سر پای استاد صحبت کنیم. شما اونجا کرسی ها بود میتونستیم. بله. سوال بعدی این است که امشب روز ما میبینیم که در شبکه‌های اجتماعی مردم بیشتر از ژورنالیست‌ها با بلاگرها مراجعت میکنن. از کمبودشون، از نیازمندیشون، از ناعدالتی سودها با بلاگرها مراجعت میکنن. چرا مردم باوری شد با ژورنالیست‌ها از دست دو دست، یعنی ژورنالیست‌ها باوری مردم از دست دادن؟ ما وقتی که میگیم که مثلا رسانه‌های ما به عنوان یک نهاد همون کاری را که باید بکنن نمیکنن یا امکان ندارن که بکنن، گپی بی‌پایه نیست. این مثال‌های زیاد است. همین که مثلا رسانه ها نمیتونن موضوعی را که مخاطب اودیتوریا میخواهد انعکاس کنن، 1 بار 2 بار 3 بار مراجعت کرد که گفته که برادر جان متاسفانه ما نمیتونیم، مجبور است که پیش بلاگرها برود. ولی بلاگرها مثلا یک ساحه نو است، این بلاگ نویسی ولی تنظیم نشده است دیگه. خب تنظیم هم شده ایستاده است متاسفانه. ولی دیگه قانونا بله چون مثلا 1 نفر است، 1 نفر مثلا نمیتونه که بسیار تاثیرگذار باشد و این چیز شاید، ولی خوب است همین که مثلا یک درگاه امید است، یک جا برای مراجعت است، همین هم خوب است. نمی‌ترسید که بلاگرها جای ژورنالیست‌ها را گرفته ایستادن؟ من اصلا هراس ندارم. مهم این است که همون رسالت اجرا شود. فهمید علی؟ اجرا شود، با صفت اجرا شود، خوب اجرا. از این که مثلا بعضی بلاگرهای هوسکار و چله سواد و بی سواد و این که مثلا حتی در همون تیتری که در شبکه‌ها میگذارن میلیون خطایی دارن، از این غمگین میشم. خیلی متاسفانه محیط که تنگ شد، یک جای دیگر میدونی یک چیز هست تو مشاهده کردگی که بعضا در همین رو برای رو همینجا یک چیز زده میبراید. بله. چی میگی شما اون را؟ معذرت نرک میگن چی میگن؟ نه اون نرک در نظر ندارم. یعنی یک چیزی همین با اصطلاح مردمی قرط میشه. خب دیگه اوضاع هست چیز. در لهجه ما همون را غاوری میگن. اون نتیجه دردی است. پوچک میگم. نه او جراحت یگون چیز نداره. فقط هم که یک برای یک چند روز همینجا مثلا به اصطلاح زده میبرد. از جای دیگه هم زده میبرد. در رو، در پیشانی، در همون در لهجه ما غاوری میگن. از نگاه طبی این آریزه یگان دردی هست که همون پیامدش همینجا ورم میکنه و بعد میبراید.
یعنی محیط که تنگ شد در یگونجا مثلا میبرایه، این گپی بودگی است. ولی مثلا ما اگر حتی همین ساحه بلاگ نویسی را، همین کار بلاگرا را بچه های ما با صفت کار کنن، با در نظر گرفتن قانون، اخلاق، معیارهای اجتماعی، انسانی، ملی، مسلمانی ما با خوبتر است. بعد هم سر بشد با هم چارتوبه ژورنالیست که وارد میشن اونا با تمام دیگه. نه مثلا آزاد بودن این به معنای بی‌بندوباری نیست. در نظر گرفتن این نزاکت های کسبی، اخلاقی، اجتماعی این جامعه را با نظام میسازه، با ترتیب میسازه. در شبکه‌های اجتماعی خیلی سخت میگن که ما ژورنالیست نداریم، دیگه ژورنالیست نمونده است. این گپ غلط است. ما ژورنالیست بسیار داریم، ژورنالیست های خوب بسیار داریم. این که مثلا محیط امکانیت نمیدهد که توانمندی های بعضی از روزنامه‌نگارای ما معرفی شود، این گپ دیگه است. حتی در همین تلویزیونایی که مثلا امروز من و شما مثلا تنقید میکنیم و بینندش نیستیم، در همین جمع بچه‌ها و روزنامه‌نگارای بالایاقت زیاد داریم. خب طلبات همین قدر است، همین قدر کار میکنن. مردم یهودی یک گپ دارن، میگه تو 2000 معاش میگیری، بعد در قالب همین 2000 کار کنی. اگر 10000 میگیری بعد 10000 کار کنی. اونا هم چیزی که طلبات است در قالب همون کار میکنن. البته بعضیاشون برای خیلی میان روی میکنن، برای نمیدونم رسیدن به بعضی کارهای خبیث حرام میکنن. ولی بچه‌های ارزشمدار، بچه‌های با برنامه. ولی ببینید یک از سمت‌های ژورنالیست که من نمیدونم شاید درست میگم خطا میگم، این جسارت است. شما میگید که بچه‌ها با هر بهانه، یعنی با بهانه معاش که احتیاط نمیگن، پس اینا روش از ژورنالیست وقتی که جسارت ندارن. ببین دلیل ژورنالیست شرط نیست که همه ژورنالیست‌ها جسارت داشته باشه. ژورنالیست کاری است که چند بخش داره. مثلا برای خبرنویسی، برای اطلاع رسانی میشه جسارت زیاد ضرور نیست. دانش ضرور است که شما همون طرز قانون و قاعده خبر نوشتن بدانید. از کجا سر شود با چی ختم شود. بله. جسارت برای رسانه ها در کاره، برای صاحبای رسانه ها در کاره، برای بعضی روزنامه‌نگارای مثلا که انسان های فکری هستن، انسان های اندیشه دار هستن، اونا مثلا میخوان که پیشنهاد داشته باشن. این گپ هست. بعضیای ما اکثریت به همین فکرن که همین ژورنالیست که شدی باید تنقید کنی بگردی، بعد هر چیزی خام و خطالی که تو گفتی او باید قبول شد، چون توش نه، سخن مسئولیت داره، اندیشه پیامد داره، او باید پیامدش بدانی، تو دانش داشته باشی که همین گپ اگر من بگم توانی برداشت این چیز وجود داره، توانش در دالان‌های سیاسی نه، در دالان‌های اجتماعی در میان مردم وجود داره. مثلا بعضا منافع کلان ملی طلب میکند که شما از گفتن بعضی حقیقت‌ها خودداری کنید. یعنی این گونه دانش باید داشته باشید که شما سنجیده تمونید که همینجا در همین مقطع زمانی گفتن همین اندیشه، همین حرف بر ضرر ملت است یا بر منفعت ملت. یک سوال دیگر دارم و آخرین سوالم هست. مردم نیز گمان کردم که نقصر کردیم. نه تمام میکنیم. ما البته حدود 1 ساعت صحبت داریم. خسته نباشه مردم فکر میکنین 1 خیلی ساعت فکر مردم هم کردن. ما 2 قسم پیشنهاد میکنیم، اینا به همین خاطر 2 قسمی سیلکت جشنی است، میتونه که 40 دقیقه چی را میخوام بگم که یعنی مردم نیز، من امروز در میان مردم که زیاد گشتم 1 سال 2 سال اخیر، مردم نیز از گفتن حقیقت و از گفتن پرابلم زندگیش ترس دارد. چرا این خیال شد؟ مثلا در خانهش برق نیست، استاد ناظر یادگاری میگه که ما لیمیت نداریم، ولی وقتی خانه مردم میره میگه برادر جان تو برق داری، نمیخواد گپ زند پیش روی دوربین. چرا این خیال شده است؟ دلیر مطبوعات آزادی سخن، من یک جای اشاره کردم که فقط برای این در کار نیست که ما تنقید کنیم. حالی همینجا من مثال خواستم. من آهسته آهسته به پاسخش میرسیم. یعنی سطح آگاهی مردم، سطح چی میگن سیاست فهمی مردم بلند میبرداره، آگاهی میدهد مردم. وقتی که مثلا آدم برای گفتن حقیقت سرکوب شود، ما هزارها مثال داریم که
بعضی ها در بعضی رسانه ها پیدا شدن گپ زدن، ما را بردن جای فشار دادن. مردم خیلی میبینن که امین امنیتی شخصی، امنیتی به اصطلاح خانوادگی زیر تاثیر قرار میگیرد. او خانه ها استحاله میکنه و جای ملامت نداره. برای یک آدم مهمترین ارزش این است که امنیت خودش حفظ کنه. حالا که مثلا اگر خودش بگیم که قربانی کنه، یعنی این نشان دهنده همین محیط ماست. یعنی محیط برای گفتن بعضی حقیقت ها، برای گفت حتی برای در سطح خانواده، در سطح مثلا مردم عادی بسیار سازگار نیست و این بد است. بد است، میفهمید شما؟ بد برای چی است؟ ببین، یک جامعه آگاه و بیدار نمیتوند که از هر پهلوی سرکوب شود، ولی در یک زمانی که در کار شود باید بیدار باشه. میفهمی؟ همین منصبدارای ما، حکومتدارای ما میگن که ما باید زیرکی سیاسی را از دست ندهیم. یکم باید خب بله گپ رئیس جمهور هم هست. یکم باید همین مردم باید یک جای باشه بدونند که همین زیرکی سیاسی چی هست. خب ولی شما شعر میتونین؟ البته من وقتی که ادعاش کردم مجبور شعر شدم. ببین، مردم تا فعالیت سیاسی نکند یا فعالیت های سیاسی را نبیند، تا بحث ها را نبیند، تا مثلا نمیدونم یک میدان های فکری نباشه اینجا بس و آگاه نشود که زیرکی سیاسی چی هست. یعنی زیرکی سیاسی یعنی آدم از لحاظ سیاسی دانش سیاسی او قدر دانش داشته باشد بله. که توانمندی تشخیص دادن کاری بد از خوب داشته باشه و در اون حالت وای میتونه زیرک شود. یک کدوم میره که تو نمیمونیش که مثلا فعالیت سیاسی داشته باشد، فعالیت رسانه‌ای داشته باشد، آخه حرف سیاسی بزنه وای عموما کتاب سیاسی نخواند، وای نفهمد که این گپ چیه است. بعد یک لحظه میای از او طلب میکنی که تو باید زیرکی سیاسی داشته باشی. آخه نمیشه آدم ندانسته چه به یک کار صرفا میره. گپ اینجاست. بله. چرا در همین با سوالهای دیگر هم پیدا شد، چرا در برنامه‌های تلویزیونی ما همین گونه بحث‌های سیاسی مطرح نیست که دو نماینده حزب بیان به یکدیگر به خالی قدر جنگ و جنجال کنن و مردم میگن ای منم متاسفانه به این سوال جواب ندارم. در آسیا پلیس چرا نیست؟ ولی باید باشه. در آسیا پلیس چرا نیست؟ ولی باید باشه. ما آسیا پلیس مثلا خانه ما نظرهای کارشناسای گوناگون میگیریم و این چیز، یعنی به گونه‌ای که در کار از در ما وجود نداره، ولی تلاش داریم که همین کارا بشه. مثلا از یوتیوب همین امکانات فراهم کرده است. ما می‌خوایم که مثلا یک میدان بحثی یا جایی که میزگیر و چیزا شود. این یک کاری معمول است. دلیل رسانه هر کار دیگری که بکند نکند، او تا زمان رسانه نمیشد که داغ‌ترین موضوعهای اجتماعی سیاسی را مطرح نکنه. فهمم. ببین وقتی که رسانه میگن در نظر تو کی میآید؟ معروف‌ترین رسانه‌های اجتماعی سیاسی دنیا. همه خیلی است؟ بله. CNN و فاکس نیوز و بی بی سی و الجزیره و آزادی و نمیدونم اینترفاکس و سینخوا و یعنی کسایی که گپ سیاسی و گپ اجتماعی و حکومت و این چیزا رو میزنن. او به تعبیر ما سختم پختم و رسانه‌های شاو بیزنس و او رسانه‌های اجتماعی سرگرم کننده و یک لایه‌های معرفتی تجارتی هستن که میان میرون. اخیراً باز یک سوال دیگر پیدا شد. گفتید که برای حرف سیاسی گفتن، برای نظر دادن به ژورنالیست ما میبینیم که بعضی‌ها را به کجاهای میبرن برای صحبت یا که حتی برای چند روز نمیدونم پشت پنجره این چیزا. یک گپ خودت از ما خوبتر میزنی. این جالب نه، من در تجربه می نداشتم و ما هم داشتیم. اکثریت داره. حالی میخوام یک چیز بگم که بچه‌ای که این ویدیو را میبینید اونجایی که میشینن در اون اداره ها تاجیکن، برادرای ما هستن، شاید خش و تبارهای ما هستن، هموطنای ما هستن. یعنی چرا اینقدر ترس داریم از پرابلم رئیس یک شهر گفتن، از پرابلم نبودن برق گفتن که در خونه همون برادری که شاید کسی را به صحبت دعوت میکنه خونه همون شاید برق نباشه، همون مثل ما اردی 305 تومانه میخره. چرا دعوت میکنم؟ پس نفهمیدم. خب دلیل این یک تحلیل جداگانه میخواه از روز مطبوعات علاهیده، از روز مطبوعات یک تحلیل اجتماعی سیاسی میخواه. مثلا در چی بگم از نظر خودم جواب به این پاسخ به این سوال دارم که از کجا سرچشمه میگیره، برای چه می کار میشه.
ما اگر از به طور دو سه جمله جواب دیم جواب ناقص میشه و همون برادرایی که مخاطب ما و خودت هستن باز مجبور میشن که ما وقت دعوت کنیم. ولی این گفت ما در هر جای گفتیم. ببین شاید اکثریت اونها هم وظیفه اجرا میکنن، وظیفه شون است که با ما و شما صحبت کنن، ولی ما باید تشخیص بدن که کی ضرر داره و کی ضرر نداره. من همیشه با صحبت اونا میگم که من در تاریخ هم چند ساله ژورنالیستی که 5-6 سال اخیر وارد شدم و چند سالش هم که خوندم، هیچ ژورنالیستی را ندیدم که برابر یک رئیس شهر میلیون های حکومت دوزیده میشد و محبت رفت. این چیز اونا از ما و شما خوبتر هیچ میدونن. ژورنالیستی را ندیدم که برابر یک گنرال ترس از چیز دیگر است. از چی است پس؟ ترس از چیز دیگر است که در بالاها با گفتی رحمتی احمد شاه مسعود در بالاها فیصله میشه. آخر صحبت بازم از استاد اکبرعلی ستارов سابق رئیس اتفاق ژورنالیست‌های تاجیکستان یاد میکنیم و اون خاطره شیرینشون رو نقل کردم، میدونین برای که خاطره شیرین زیاد داشتن همیشه یا خاطره رو بگم که من چگونه اعضای اتفاق ژورنالیستان شدم. خب و این باز هم نشان دهنده همون محیطی تنگ تار رسانه های ما هست و همون جان فدایی که استاد گفت. اتفاقا همیشه با روزا شورای جمعیتی ما یک نهاد داریم با نام شورای جمعیتی. این سال 1996 در زمانی که ما آهسته آهسته به صلح می رسیدیم در سطح رئیس جمهور یک شورای جمعیتی تشکیل شد، یعنی شورایی که همه نهادهای اجتماعی، سازمانهای جمعیتی، حزب‌های سیاسی اعضای آن بودند. این یک پلشت که یک میدان بحثی بود که می آمدند فکرای یک دیگر می گفتند که ما با چی کار کنیم، با کجا برویم، همین گونه. یعنی این شورا باید در آوردن صلح در ساختمان ملت، در ساختمان دولت نقش می‌گذاشت. تشکیل شد. سال 2011 من در امروز نیوز کار میکردم، محرر بودم. روزنامه یا رادیو؟ ما رادیو امروز نیوز نداشتیم. رادیو امروز بود، روزنامه امروز نیوز. و یگانه روزنامه به معنای نشریه که هر نشر میشود در زمان صاحب استقلال تاجیکستان که متاسفانه و هم به بیراهه کشید. ولی کم رنگ شده است دیگه. ها کم رنگ شده است، اصلا دیگه به نشریه کمتر ماننده است. این بحثش الهی بله بحث الهی است. اونجا کار میکردم. بعد 15 سالگی همین شورای جمعیتی را جشن میگرفتن. خیلی با همو در مجلس محررا مصلحت کرد. 2011 25 سالگی بشه. نه 2001 11 96 25 سالگی. نه 15 25 امروز شد. شد وقتی شد. 26 شد. بعد در مجلس محرران مصلحت شد که درباره همین شورا یا مصاحبه یا چیز بنویسیم. بعد من گفتم که میکنم. من زنگ زدم به کاتب شورای جمعیتی، یعنی رئیس شورای جمعیتی پرزیدنت است، دستگاه اجرایی داره که کاتب شورا مثلا یک نفر دیگه میشه که عملا همون مدیریت میکنه. و امروز هم کاتب شورا همون نفر است، نورعلی سعیده. من زنگ زدم به ایشان گفتم که همین یک نهاد مهمی ما 15 ساله میشه. ایشان گفتن که بله 2-3 روز بعد ما جشن میگیریم، خود رئیس جمهور اشتراک میکنه. همین گپا. ما گفتم میخوایم یک مصاحبه کنیم. بعد جناب نورعلی سعیدوف صحبت با چی کشید؟ با تومن. این شما ژورنالیست ها اگه کار درست نمیکنید، شما همیشه جنگ میاندازید، شما این فلان ابجد در تلفن رد و بدل کردیم و این صحبت ما ثبت میشه. بعد تمام شد و که من دیدم که بهترین مصاحبه همینه. اونجا گپای کلان و زیاد که مثلا متاسفانه اون گپا رو بعد ایشون نمیگفتن، همین گپا شد. بعد اینو من گرفتم نوشتم، شکل صدایی رو گرفتم نوشتاری کردم، پیشنهاد کردم. صاحب امروز نیوز رستم جانی بود، یکی از روزنامه‌نگارای خوبی ما که متاسفانه ایشان هم امروز بیرون از تاجیکستان هستن. گفتن که این گپش کلان میشه، این خیلی میشه و خیلی میشه.
خلاصه ما پافشاری سخت کردیم که همین باید نشر شود و نشر شد. در صحیفه اول روزنامه نشر شد و در روزی نشر شد که 15 سالگی همین شورا جشن گرفت و شخص رئیس جمهور اشتراک میکرد. اکو شاید واهمه باشه یا واقعیتش باشه، وقتی که چون امروز نیوز روزنامه بود یعنی هر روز نشر میشد، صبح بر وقت در دکان‌های روزنامه فروشی الکی تقسیم میشد. کدامی از آدمای هوشیار با همین روزنامه رو میبرد که دمیتی کاتب شورای جمعیتی میخورد، میبیند که گپای بسیار پست و بلند زده است و سلامتیش گویا که کمکک چی میشه، وضعی سلامتیش ناخوب میشه. خدا رحمتی استاد اکبر ستار همچون رئیس اتفاق ژورنالیستان اعضای ریاست همین شورای جمعیتی بودن. اینا وقتی میرن جای اشتراک میبینن که همو کی نیست، خیلی وقتی پرزیدنت میبیاد و کیمچی گپا میشه و از جمله درباره همین مطلب هم گپ میشه. بعد من در کار بودم که نصف روزی استاد اکبر کسی زنگ زد گفتن که نجمدین شاهینباد کاتب وی بود اتفاق ژورنالیستان، گفتن که زود پیش اکبر صاحب ما اومدم. استاد خدا رحمتشون کنه با ما اندازه مثلا منظره را وهم انگیز تصور کردن که من گفتم که همین لحظه یا بازداشت میشم یا کدام کار دیگه میشه. گفتن که تو اعضای اتفاق ژورنالیستان هستی؟ من گفتم نه. گفت باید عاجلا اعضا شوی که در صورت اگر موضوع یگان دادگاهی شد یگان چیز شد ما از تو حمایت کرده بتونیم. من در چند دقیقه اعضای اتفاق ژورنالیستان شدم. خب دفتر چیز دادن به اصطلاح شهادتنامه عضویت که خوشبختانه هیچی نشد. البته مثلا از دستگاه اجرایی و از چند جای با من صحبت کردن. صحبت بیشتر دایی روحیه بود که یعنی موقعی من درست است و نفری که مثلا با من صحبت کرد با این گپا را نمیزد، خیلی همین گونه یک وای شده است این سونسو یگان چاره‌جویی میشد و فلان بسمده که خوشبختانه از اون زمان تا این زمان هم در جاشون هستن کار میکنن. این گپ با چه خاطر یادآور شدم؟ یعنی وقتی که ما میگیم اکبر ستار از روزنامه‌نگاران پشتیبانی میکرد گپی خالی نبود واقعا. مثلا این مردک رئیس اتفاق ژورنالیستان بود، رسانه‌های زیاد داشت، تجارت‌های کلان داشت در بازار رسانه تاجیکستان. بعضن هدف‌های تجارتیش قربانی منافع کسبی کرد. همین است که مثلا صاحب احترام است. خداوند رحمتش کنه و شاید روزی که ما نفرای مثل اکبر ستار زیاد داشته باشیم و از اونها افتخار کنیم. سلامت باشن. عید مطبوعات مبارک به هم کسبا، به همه جامعه آگاه و بیدار تاجیکستان. کم و نیک زیاد گفتیم، بخشش. خب ما فکر میکنم که واقعیت ها را گفتیم. ما یگان غرض شخصی انفرادی نداریم. ما همیشه مثلا همین که ما خودت یک ساعت تاکسی منتظر شدیم و همین که اول میخواستیم که با به اصطلاح مسافرکش یا مینی بس بیایم، همین نشان میداد که ما هدفهای کلان شخصی نداریم. یعنی ما اگه هدفهای کلان شخصی میرفتیم دنبال کدام یک ثروتمند و یک نمیدونم منصبدار رو پروپاگاندا میکردیم، مثلا امروز اینجا میدونم لکسس خود داوجه میست اینجا مثلا یگان طرفخانه قلعه حساب میکنیم، ولی با میریم پشت کارمان. یعنی ما آدمای زمینی هستیم، دم زمین میگردیم. سلامت باشین و بچه‌ای که این ویدیو را دیدین از ژورنالیستیک بیرون، نمیدونم شما بیزنسمنین، کارمند مقاماتین، مهاجرین، نمیدونم راهرو بین بانکی، هر عزیزی، یعنی واقعا این به این خاطر بدین صحبت که ما ژورنالیستا فرشته نیستیم. ما هم پرابلم داریم، ما هم پیشرفت داریم و اینا را ما هم میگویم در روز عید ما. بله. سلامت باشین. تشکر برای که وقت جدا کردیم. واقعا برای صحبت. تشکر.